سلام علیکم همدیاران عزیز. امروز 3 ایولی سال 2024 و با تماشای شما 4 نمود انگور را نشون میدیم و توصیه میدیم اگر همچون با مزه که در مزه حولگی خودتون از کدام انگور ها کنید. سبز و نت خورید با مزه، پشیمون نمیشوید. در همین جا 4 نمود انگور است. انگور آلویکا یک از کلانترین انگورهایی که در تاجیکستان وجود دارد. این رو من از اوکراین آوردم، یکو من آوردم، ولی در واقع در من است و خیلی نمیدونم، با ممکن دیگر رو ملکه کردگی باشن از من خریده. در ترسونزوده هم هست، اکی غلوم باغشته. اینش تالدون نومش، این غلطوندم من، هفتش بزیب شد. تالدون اوکراینی میخائیل گریچکا برآورده است. اینش رو کالوگین گفتنی موسفید. خیلی این همین نامدار انگوری اوتر است، کشمیشی بدونه و اینش انگوری نامدار شاهونای خودمون است. باز همین 4 انگور رو ما یک تا کلانش رو میگیریم، برمیکشیم. من میخورم و شما مزهش رو میگویم و شما بعد اختیارداری بکنید از کدام انگورها در خونهتون پرورش کنید و انگور خورید. سر میکنیم از انگوری اول، انا همین آلویکا. این زنبورها تمام هر سال خیلی نبود، امسال همین میلیون هجوم کرده استودن. از انگوری آلویکا سر میکنیم، یک تاشو میگیریم بالای ترازو برمیکشیم. خیلی دو تاشو گیریم، دو تاشو گیریم که ترازو نشون تیاد. بعد تقسیم میکنیم، در تقسیم 2 میکنیم. ما همون 0 کردیم و انگور رو 2 تاش رو میمونیم. 2 تا این 31 گرم شد، یعنی 15.5 گرمی. 15.5 گرم این نیمی تخمه. ولی با انگور ما اینه با سالهای آینده با نقصد نگاه کنم، نقصد بریش کنم، اگر 25 گرم میشود. این میگیریم اینجا میمونیم. شاهونای نامداری خودمون رو میگیریم. من 2 تا کلانش رو میگیرم. من 2 تا کلانش هست. من ببینید از همه کلانش رو گرفتم. نوزده گرم، یعنی 8.5 گرمی. این 15.5 گرم، این 8.5 گرم. در نزدش هم میمونیم. کلانش رو بینید. آلویکا از شاهونای ما 2 مرتبه کلان. 2 مرتبه کلان. اکنون درونش رو میبریم و بعد میسنجیم میخوریم. آلویکا رو میبریم. یک دونه دارد، 2 دونه دارد. اون دیگه یافتم من. 2 دونه دارد. اینجا ندارد. 2 دونه دارد. شاهونای خودمون رو میبریم. شاهونای خودمون هم 1 دونه دارد و 2 دونه دارد. اکنون من میخورم، به شما گپ میزنم که همین فرقتشون بینشون چیست. بیاید من همون نابریده هاش رو خورم. نوشوشته بینم. بسم الله الرحمن الرحیم. ببینید اینو 1 گاز نه 2 گاز میخورید. چون کلان است. ببینید یک کمبودی داره، دونه میبرید. همه انگور دونه دار کمبودی دارن که دونه میبرید. گوشتش رو ببینید چقدر بسیار است و شیرین است. اکنون خیلی که ادبیات شناسا میگن انگور رو با مزه نمیگویند، انگور شیرین است، لیکن با مزه است. آخه در دهانتون مزه میگذارد، شیرین است. راحت میکنید اینو. 2 گاز میکنید اینا. راحت شاهونای خودمون رو میخوریم. دونه میبرید. در همین روز
و مانند آلویکا شیرین نیست. شاهانه خودم انگور خوب است، در بازار روز 20 سوم 15 سوم 10 سوم از سورتش در چیز میکنه، از نوعش. از این نوعی که در دست من است، این نوعی یکم هم نمیشد. همینطور چخیل شد که نوعش خیلی دیگر استادگر ممکن خوب تر شد. معنی انگور شاهانه و آلویکا. ما دو انگور رو در اینجا سنجش کردیم. میگذاریم به انگوری تالدون. من دو تا تالدون رو میگیریم. من گفتم که کلونش رو میگیریم. 0 شد. دو تا این 15 یعنی 7.5 گرم. از شاهانه هم نیز میده. اکنون من در پیشش این رو مونم. 1 تا آلویکا 30 گرم شد، یعنی که یا بالاش 15 گرم قوش شد، یعنی که 2 تا تالدون و 1 تا آلویکا برابر از جهتی حجم. اکنون گفتن نماند که این بر وقت پخت. این قندش بسیار شدگی تالدون رو بر وقت پختیم، بر وقت پز است. قرص هم میکند. بسم الله الرحمن الرحیم. قرص میکند و شیرینیش نسبت به من گفتم دو کمبودی دارد انگوری دونه دور که دونهش رو میگیرید از رحمتون. و شیرینیش هم از آلویکا زیاد و هم از شاهانه شیرینیش زیاد. نهایت با مزه شده است. و در آخر میگذاریم همین آلویکا رو من با سانتیمتر چین کنم. من یک تا کلونش رو گرفتم. سانتیمتر همین 5 سانتیمتر است. ببینید 3.5 4 سانتیمتر به حضور برآمد آلویکا. میگذاریم با انگور کشمش بهمتای نامدار آمریکایی آواتار. ببینید چه خوشرویی. همین یکم مایده دونه ندارد. حاضر میچینیم از این یک دو دونهش رو برمیکشیم. 2 دونهش رو میمونیم. اما من اینجا همین چوبکش رو گیرم که یک مرتبه چوب قدیم موندیم ندیدیم. ماشینی که گفتم انا به چوب موندیم. اینجا 0 2 تاش رو میمونیم. تو موندیم که 0 نیست شد. انا 0 شد. 15 گرم. بینید که هر یک تاش چنین شاهانه وزن دارد. شاهانه هم 15 بود و 18 بود. شاهانه بگم تالدون 15 بود. اینا بینید که چقدر وزن دارد و بالای گوگل میمونیم. حال هم داره نزدیک ولی من با شما این درازش رو نشون میدم از بوقهای کلون. در خونه من 9 کلون شده استوده است. این رو یکم من آوردم به تاجیکستان. همه انگور رو همش من آوردم یکم به تاجیکستان. و بینید که قد یک گوگل است. گوگل چند سانتیمتر است؟ 5 سانتیمتر. کشمش 5 سانتیمتر در گوشو دیدید که حال این از این دراز میشه 6 هم میشه. ولی من نشون میدم بوقی کلون بوقی اکای قلم رو ببین ریگا. من شما با 6 هم نشون میدم. یک گوگل پر شد. و اکنون میبریم. آبش سوپ سرخ بینید. این آب انگور سرخ. و داخلش رو میبینیم. داخلش یگون دونه ندارد. من میبرورم. دونه نیست. دونه نیست. یگون اومده دونه نیست. یک رشته چسکی وای دونه نیست. و اکنون این رو من میخورم و شما گپ میزنم. این قرص میکنه دول میشونید شما. قندش رو گرفته است. چون شیرین شده است که بی نهایت بهترین انگور دنیایی. این خودش هم انگور رقم 1. انگور سیاه رقم 1. من حال انگور سبز رقم 1 را آوردم. انگور سرخ رقم 1 را آوردیم. خدا خواهد ما بین 1 سال 2 سال باز زیاد میکنیم و شما نشون میدیم و همدیگر عزیز که من به شما چی گفتنی هستم. شاهانه خداوند بسیار است. شاهانه رو من تربیت نمیکنم، نهال نمیکنم، نمیفروشم برای که نگاه بینش کند است. معده‌اش زیاد میشه. من
یعنی خیلی مایده زیاد میشود. همین مایده زیاد میشود این بزرگ میشه در چیندن. نچینید اگر ناز نمیگیره. آلوی که مایده نمیشد همش کلان میشود. این رو حتما من 2 سال پس زیاد میکنم برای اینکه بهار 2025 اگر قلمچه کنم 26 با فروش میبرم. توزیع نکردم. باور کنید از دسته همین رفتن نور کردن و نشان دادن همین خلق تله کردن وقت ندارم همین انگور خود من کسل لحظه کده رفت زیر کده رفت کسل زد همه جزیر شد خواهی اکن هیچ گب نه من اساسا انگور فروش نیستم من اساسا نیهول فروش هستم انا با شما من پیشنهاد کردم من 4 نمود انگور آینده با نشان میتونم چند نمود دیگر شو شما میتوانید از این انگورها به خودتون کنید تالدون ندارم همین سال اگر پرسیدنی باشد از همین انگور اواتر داریم نیالش 100 سومونی از همین انگور اواتر داریم از 500 سر شده که بود 2 سال پیش سال گذشته 200 بود این سال 100 سوم کردیم ما از سال دیگه ممکن 50 سوم شود این اواتری نامدار به همتو تاجیکشقتی کشمیشی به همتو ندارد در حقیقت همتو ندارد من از این امسال مویز میکنم باز یک نمود دیگر سفید دارم استالیتیه از وی مویز میکنم و میخوام با شما نشان دهم که خیلی پول کار کردن در کار یعنی که من این شاهانه برای انگور تر میوه فروختن میشود تر میوه رو تنها برای بازار تاجیکستان کنیم پول رو در تاجیکستان کنید لیکن انگورتون بسیار باشد بسیاری بعد تر میوه نکنید که 2 سال پیش بریم بروردن میپرتاید امسال رو میبینیم امسال خیلی کم سال دیگه میبرورن میپرتاید زیاد شود لیکن وقتی شما اواتر میکنید و باهای کلان کردن مویز میکنید مویز رو بچهای سمرقند بیزنسمن اومده دلار داده میخرن هم در تاجیکستان مویز ارزان میشود یک بیچاره کمبغالتر مویز میخورد خریدن 100 سوم 120 سوم 150 سوم نه 60 سوم 50 سوم هم میفروید بعد باید خاطرشون کنم همین دیدید همین کلان رو همین من از خارج کشور بدونش رو آوردم که دهخانای ما مویز کنن امسال پیوند کرده هستیم 2 سال پس نیالش رو به فروش میبرونیم همین خیلی باید 20 گرم میشود این از 15 گرم برومد و این کلان میشود و بدونه میشود ولی 2 سال پس من ممکن سال دیگه علاقه به شما میوهش رو نشون میتم امسال ممکن نشون تیم امسال پیوند کردیم در $5000 ما نیهول آوردیم چی آوردیم فقط قلمچه برای پیوند در $5000 آوردیم از خارج کشور سفیدای بهترین آوردیم هم خیلی کلانی بد نه و نیمه همین شاهانه بریم سفید آوردیم بهترین انا هم دوران عزیز این یک ویدیو ابزور بود درباره 4 نمود انگور همدیران عزیز حرکت میکنم در تاجیکستان ترقیات کنیم من اوزی درباره زیره ما سر کردم سال آینده من حرکت میکنم 1-2 هکتار زیره کنم با همراهی اکای عبدالله زاده ایرانی شریکی و خلق رو در تل و تپه ها تله کنیم به زیره کوری که چون که زیره پولی کلان است با جای گندم زیره میکنید دلار میکنید گندم رو میخرید چون که زیره از 1 هکتار به شما اگر $2000 هم تیاد گندم $2000 نمیتیاد هیچ وقت از 1 هکتار آن همدیران عزیز همین بود یک نواری مایدچه من با کسی معقول باشد یگان گپ نویسد یگان لایک ماند یگان پادپیسات کند اگر آدمای پادپیسات نشدگی چون که ما آینده بسیار کارهای خوب رو در نقشه از عملی گردانیم خدا خواهد نصیب باشد در پناه خدا باشد خدا نگهبان شما باشد